دخترم حالش خوب نیست، نمیتونه بره کالج. گوش کیلو چنده؟ ها؟ بابات گفت این قرصا رو برات بیارم. خودم میتونستم بخورم. باشه، خودت قرص بخور. اگه غذای دلت خواست به هم بگو، من درست میکنم. خیلی نگران من شدی؟ نه، نگران نشدم. مگه تو بچه شیرخواری؟ خودت میتونی مواظب خودت باشی. دوشم میرفتم آشپزخونه، گفتم یه سرم به تو بزنم. و الا من چرا نگرانت باشم؟ دروغه. شما نگران من شدین. واسه همینم دیشب گوش بابامو پر میکردین که هرچی زودتر منو شوهرم بده و از این خونه بیرونم کنه. اینقدر از من میترسی؟ من تک و تنها اونقدر با بلاهای مقابله کردم که از یه دختر کوچولویی مثل تو چه حس ترسی میتونم داشته باشم؟ الان تو برای اینکه خودتو الکی مهم بدونی داری اینجوری فکر میکنی. و الا ما هیچ مشکلی با هم دیگه نداریم. شما درست میگی. واسه همین میخوای من هرچی زودتر ازدواج کنم و برم که بین شما و بابام دیگه مزاحمی نباشه. اون حتی اگه منو بندازه به یه آدم ولگرد بازم واسه شما مهم نیست. اگه به گفته من بابات راضی بشه که تو رو به یه ولگرد خیابونی بدی، پس از من نه. باید از بابات بازجویی کنی. و راکشی، من اینجا نیومدم برات مادر بشم و علاقه‌ای ندارم مادر تو یا کس دیگه‌ای بشم. ولی واضحه که من دشمنت نیستم. پس این فکر و خیالای الکی از ذهنت بیرون کن. این قرص رو بخور. بفرما. غذاتو توی اتاقت آوردم. یالا بیا غذاتو بخور. چرا با غذا قهر کردی؟ با هیچکی قهر نکردم. گرسنم نیست. واقعا؟ من مادر تو هم. انگار نمیشناسمت چون داداشت دعوت کرده نه صبحونه خوردی نه زور نهارتو خوردی. از صبح خودتو توی اتاق حبس کردی. داداش دیروز دعوام کرد ولی شب شاممو کامل نوش جون کردم. که اینطور؟ پس امروز چت شده؟ حالم خوب نیست. چرا؟ چی شده؟ تبم که نداری؟ از درون تب دارم نه بیرون. باشه پسر، چند لقمه غذا که بخوری حالت کاملا خوب میشه. بلند شو. آفرین. از اینکه توی خونه نشستم اذیت میشین؟ دارم میرم. ای بابا، این چه شد؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग